امشب در 24 تهران میگه آماده جنگ با اسرائیل، هرچند که قدرت بازدارندگیش رو هم به اثبات رسونده. مشاور خامنه‌ای میگه فقط فتوای رهبر جمهوری اسلامیه که تا به حال مانع ساخت بمب اتمی شده و اگر تهدیدی وجودی پیش بیاد ایران دکترینش رو تغییر میده. و در ادامه تنش در روابط تهران و برلین بعد از اعدام جمشید شارمهد، جمهوری اسلامی میگه بستن کنسولگری‌هاش اقدامی علیه ایرانیان مقیم آلمانه. مصاحبه با غزاله شارمهد تا دقایق دیگه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. کمال خرازی مشاور خامنه‌ای و رئیس شورای راهبردی روابط خارجی به شبکه المیادین گفته تهران آماده جنگ، هرچند که به گفته او در برابر تهدیدات اسرائیل توان بازدارندگیش رو هم به اثبات رسونده. به گفته او جمهوری اسلامی در صورت مواجهه با تهدیدی وجودی شاید دکترین هسته‌ایش رو هم تغییر بده. مشاور خامنه‌ای گفته ایران توانایی فنی ساخت سلاح هسته‌ای رو داره و فقط فتوای خامنه‌ای مانع اونه. خرازی همینطور درباره موشک‌های بالستیک گفته که احتمال افزایش برد اونها وجود داره. همکارم سمیرا قرایی از واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، این حرف ساده‌ای نیست و از زبان هر کسی هم داره خارج نمیشه. یکی از نزدیکترین چهره‌ها به رهبر جمهوری اسلامی در این رو میگه. آقای خرازی از نزدیکترین چهره‌هاست به علی خامنه‌ای. فرداد میگه که حرف ساده‌ای نیست، شاید بشه گفت که حرف تازه‌ای هم نیست. عین همین صحبت‌ها رو آقای خرازی در فصل بهار با تلویزیون الجزیره انجام داده بود. اون زمان هم گفته بود که اگر تهدیدی بخواد موجودیت ما رو، اگر متوجه موجودیت ما باشه، دکترین هسته‌ای خودمون رو تغییر خواهیم داد. همچنان بحث فتوای علی خامنه‌ای و اینکه ممکنه که این فتوا باشه که جلوی رسیدن جمهوری اسلامی به بمب هسته‌ای گرفته باشه رو، این بحث همچنان از سوی افرادی شبیه آقای خرازی داره مطرح میشه. اما اگر نگاه بکنیم به شاید بتونم بگم 7-8 ماه گذشته از 3 تا 4 مقام جمهوری اسلامی، مشخصا همین آقای خرازی، ما راجع به این شنیدیم که ممکنه که دکترین هسته‌ای جمهوری اسلامی بخواد تغییر بکنه و ایالات متحده و کشورهای غربی هم اتفاقا این حرفا رو جدی گرفتن. در هفته‌ها و ماه‌های اخیر وقتی که راجع به برنامه هسته ایران صحبت شده، اتفاقا همین تغییر گفتار مقام‌های جمهوری اسلامی یکی از دلایلی بوده که غرب داره جدی میگیره این بحثو که ممکنه که جمهوری اسلامی بخواد به سمت بمب هسته‌ای بره. راجع به فتوا هم واقعیتش اینه که ممکنه که این فتوا تغییر بکنه. مثال تاریخی و بسیار سادهش میشه نگاه بکنیم به اون چیزی که شیخ یاسین انجام داد در رابطه با بمبگذاران انتحاری زن در مبارزه‌ای که اون زمان حماس با اسرائیل داشت و یک روز صبح از خواب بیدار شد و گفت که این فتوا رو پس میگیرن و زنها هم میتونند بمبگذار انتحاری بشن. اما برگردیم به خود منطقه. روز گذشته راجع به بحث نیابتی‌های جمهوری اسلامی در عراق با هم صحبت کردیم. وبسایت خبری آکسیوس این خبر رو منتشر کرد. CNN هم امروز فردا داره خبر مشابهی رو میده. با یکی از مقام‌های اطلاعاتی اسرائیل صحبت کردند و او هم گفته که احتمالش بسیار زیاده که جمهوری اسلامی بخواد از نیابتی‌های خودش در عراق استفاده بکنه برای حمله به اسرائیل، برای اینکه خب عراق و ایران همسایه هم هستند، راحت‌تر ممکنه اگر لازم داشته باشه تجهیزاتی رو ببره، راحت‌تر میتونه منتقل بکنه. ما نمیدونیم که چقدر جمهوری اسلامی تجهیزات موشک‌های بالستیک به طور ویژه در خاک عراق داره یا نداره، ولی چون همسایه هم هستند راحت‌تر میتونه منتقل بکنه و این امید رو هم داره که اگر از خاک عراق شلیک بکنه ممکنه تبعات کمتری گردن جمهوری اسلامی رو بگیره. اما سوالاتی که با شنیدن این اخبار ممکنه که به ذهن ما بیاد، یکیش این هست که اگر جمهوری اسلامی میخواد از ایران حمله نکنه، آیا واقعا به این خاطره که میخواد تنش رو کم بکنه که میخواد از عراق حمله بکنه، یا اینکه لانچرها یا پرتابگرهایی که ازشون استفاده کرد در حمله دوم به اسرائیل آسیب دیدند و جمهوری
اسلامی در شرایط فعلی اون زیرساختی که داشت اول اکتبر برای حمله به اسرائیل اون رو نداره. نکته دیگری که وجود داره رادارهای ایلام و خوزستان هست که ما الان به گواه تصاویر ماهواره‌ای که باز هم فردا در این روزها آمدن و دیدیم میدونیم رادار خوزستان و رادار ایلام مورد حمله اسرائیل قرار گرفته. این رادارها علاوه بر اینکه خاصیت پدافندی دارند و میتونن اشیاء مهاجم رو در غرب ایران بلافاصله نشون بدن و آژیر خطر بکشند، اینها توانایی آفندی هم دارند و اون موشک‌های بالستیکی که پرتاب میشه رو میتونند مسیرشون رو ارزیابی بکنند، اگر لازم باشه تصحیح بکنند. پس اینجا سوالات بسیار زیاده که اگر به سمت عراق میخواد بره، آیا به این خاطر که پرتابگرهای خودش کار نمیکنه، آیا به این خاطر که میخواد تنش رو کم بکنه؟ نکته دیگر اینه که آیا اسرائیل و ایالات متحده نمیتونن یک حمله پیشگیرانه در عراق به نیابتی ها انجام بدن که جلوی حمله رو بگیرن؟ باز مسئله دیگر اینه که دولت عراق آیا اجازه چنین حمله رو به جمهوری اسلامی خواهد داد که بعد اونطور که جمهوری اسلامی میخواد فکر میکنه مشت اسرائیل رو نیابتی های خودش در عراق بخورند؟ آیا عراق زمینه رو مهیا میکنه که چنین اتفاقی بخواد بیفته یا نه؟ همه اینها سوالاتی است که فعلا وجود داره. فرداد ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم در واشنگتن. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، برگردیم به حرفی که آقای خرازی مشاور رهبر جمهوری اسلامی زده در مورد تغییر احتمالی دکترین جمهوری اسلامی. این حرفی است که بارها مقامات اسرائیلی زدن، از جمله بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل، که برنامه هسته ایران در ظاهر شاید حرف از صلح‌آمیز زدن بزنن، اما در باطن واقعا یک برنامه نظامی است و خواست نهایی تهران ساخت سلاح هسته‌ای. الان که ایران در این وضعیت بسیار پیچیده قرار گرفته و چپ و راست درگیر داره میشه با اسرائیل، چقدر فکر میکنید واقعا این تهدیدی که آقای خرازی داره غیر مستقیم بهش اشاره میکنه ممکنه جامعه عمل هم بپوشه و ایران واقعا بره سراغ سلاح هسته‌ای؟ ببینید، خب پاسخ به این سوال در بیش از هر چیز نیاز به اطلاعات فنی داره، در خصوص اینکه آیا ایران توان تولید سلاح هسته‌ای رو داره، آیا به آن توانایی رسیده و آیا اگر به آن توانایی رسیده باشه. هم مقامات ایرانی هم خیلی از کارشناسان غربی میگن از نظر توانایی ایران فاصله چندانی نداره. تقریبا چیزی که اجماع درش وجود داره اینه که این الان یک تصمیم سیاسی است که آیا رهبر ایران بگیره یا نه. بسیار خوب. خب اگر از این مبنا شروع بکنیم، میشه دو انگیزه اینجا در نظر گرفت. یکی این که اینها به نوعی بالا بردن نرخ است در آستانه اینکه اگر که بخوان برند و مذاکره کنند و به توافقی برسند، هر دو طرف بر شدت لحن خودشون می‌افزایند، برگاه‌هایی رو که ممکنه رو بکنند ازشون دم میزنند برای اینکه بتونن که موضع خودشون رو بالاتر نشون بدند. از اون طرف مقابل هم می‌بینیم که آقای نتانیاهو هم مثلا دیروز بسیار با لحن تندی صحبت کرد و اون هم تهدیدهای خیلی جدی مطرح کرد. موضوع این نظم در واقع دوباره در نظم نوین در خاورمیانه رو مطرح کرد که نوعی تلویحاً ازش مسئله هدف گرفتن جمهوری اسلامی و سرنگون کردنش رو هم درخی استنباط میکنند. اما انگیزه دیگه هم میتونه این باشه که در سطوح تصمیم گیری در ایران بر سر این که با اسرائیل آیا یعنی هم خیلی خوب در واقع سادهش این که آیا به اسرائیل پاسخ بدند یا ندند، آیا با اسرائیل درگیر بشند یا نشند، یک به نظر میرسه که نوعی کشمکش وجود داره. یعنی برخی هستن که بر این باورن که باید با اسرائیل، اگر که به هیچ وجه از در توافق با اسرائیل نمیشه در آمد، چون که خواسته های اسرائیل به گونه‌ای است که تن نمیده به اینکه بخواد با آنچه که مطلوب جمهوری اسلامی است راضی بشه و در نتیجه پیش از آن که خود اسرائیل بخواد بیاد و ضربات محکمتری بزنه و اون چیزی که از توان موشکی برای ایران مانده اون رو هم بخواد از بین ببره، بهتره که خودشون پیش قدم بشن و به نوعی وضعیت رو بحرانی تر بکنن. با بحرانی تر کردن وضعیت این موضوع این که اصولا این موضوع کنترل برنامه هسته‌ای ایران دوباره مطرح میشه. موضوع کنترل برنامه هسته‌ای ایران پیش از این
در واقع به فراموشی سپرده شده بود. یعنی با همه تلاشایی که ایران کرد برای اینکه این روند رو دوباره احیا کنه، دوباره توافقی ایجاد بکنه، از سمت دولت‌های اروپایی خیلی تمایلی دیده نشد و گویا اساساً دیگه این رو جدی نمی‌گرفتن و انگار که این رو به نوعی برون‌سپاری کردن به اسرائیل. گفتن اگر که ایران قرار باشه یه وقتی برنامه هسته‌ایش به جای خطرناکی برسه، خب اسرائیل میتونه وارد عمل بشه و اونها رو هدف بگیره، از بین ببره و خیال غرب رو راحت بکنه. اما ایران به نظر میرسه که با طرح این صحبت‌هایی که از زبان آقای خرازی بیرون اومد و با در نظر داشتیم که آقای خرازی مشاور نزدیک آقای خامنه‌ای است و بدون هماهنگی با آقای خامنه‌ای بعید می‌دونن که صحبتی رو بکنه، در واقع داره مسئله جدی بودن برنامه هسته ایران رو طرح میکنه و اینی که غربی ها باید بیان برای اینکه مسئله هسته ایران خودش به بحران تبدیل نشه، برای مهارش بیان و کمک بکنن به اینکه این بحران میان ایران و اسرائیل رو حلش بکنند، در منطقه آتش بسی برقرار بشه تا به شکلی که وضعیت برگرده به دوران پیش از 7 اکتبر سال گذشته و نه به اون خواسته آقای نتانیاهو که گرفتن تعهدات بسیار بزرگتری از ایران است و به این شکل مسئله در واقع به یک بسته هم بحران میان ایران و اسرائیل حل بشه و بعد هم مسئله هسته‌ای. آقای فرهمند، خیلی ها الان سردرگم هستن در مورد اینکه چرا ایران اجازه داد اصلا تنش تا به اینجا هم برسه. برآورد شما چه هست؟ چه در ذهن خامنه‌ای و تشکیلات بالادستی نظام جمهوری اسلامی داره میگذره که اینقدر زد و خورد با اسرائیل عادی شده الان تا جایی که ممکنه وارد یک جنگ تمام عیار بشیم؟ من بیشتر اینو به حساب بی‌تدبیری و سوء محاسبه میگذارم. جمهوری اسلامی در تاریخ خودش نشون داده این سوء محاسبه ها رو. در خصوص همین برنامه هسته‌ای سوء محاسبه کرد، بعداً خودش اذعان کرد. یعنی بعدتر وقتی در دوران احمدی نژاد ایران پروندهش رفت شورای امنیت، بعداً اومدن گفتن که ما تونستیم ما جلوی اون رو بگیریم که بره به شورای امنیت. اصلا بحث دعوای انتخابات ریاست جمهوری شد موضوع و نشون میداد که محاسباتشون غلط بوده. مسئله جنگ ایران عراق متعددند، انواع اقسام موضوعاتی که در تاریخ معاصر ایران در دوران جمهوری اسلامی اتفاق افتاده و ریشه همه اونها حتی به اذعان خود مسئولان جمهوری اسلامی به محاسبه نادرست، عدم توانایی در پیشبینی، تحلیل نادرست و بی‌تدبیری برمیگرده. در خصوص این موضوع اینکه این وضعیت ایران و اسرائیل هم به اینجا رسیده، این هم به نظر میاد که وقتی که این جنگ غزه رخ داد محاسبه درستی از روندش نداشتند و در حالی که میتونستند از همون آغاز جنگ غزه، حتی از وسطش، حتی چند ماه پیش، حتی پیش از اینکه اسماعیل هنیه در تهران کشته بشه و اوضاع به شدت بالا بگیره، قبل از اون میتونستن که با این نقطه‌ای که الان بهش رسیدن اون وقت بهش میرسیدن، اون وقت میرفتن دنبال این که برن در مذاکره وارد بشن. همین الان ایران داره در قدم اول داره سعی میکنه که در لبنان یک جوری موضوع حل بشه تا گام نخست برای مذاکرات منتهی به حل بحران برداشته بشه و در لبنان هم البته وضعیت به نفع حزب الله پیش نمیره در این مذاکرات و ایران هم آگاهه بر این موضوع اما داره بهش تن میده. این چیزی است که میتونست در سال گذشته دنبالش بره. سال گذشته همین طرحی که الان جلوی حزب الله گذاشتن که بهش رضایت بده، سال گذشته مطرح کرده بودن، اما در قبالش حزب الله امتیاز میگرفت در انتخاب رئیس جمهور لبنان، فرمانده ارتش لبنان، در واقع دولت امتیازاتی حزب الله میگرفت، اما بدون اینکه امتیازی بگیرن دارن میرن و در واقع زیر فشار هستن که تن به تعهدی بدن. ایران بنابراین همین موضوعی رو که سال گذشته مانع از این میشد که حزب الله بره بپذیره، الان داره خودش کمک میکنه که پذیرفته بشه. در نتیجهش همینه، یعنی غیر از اینکه سوء محاسبه‌ای کرده باشند و تحلیل نادرستی داشته باشند و بی‌تدبیری کرده باشند، پاسخ دیگری برای این سوال نمیشود پیدا کرد. ممنونم از شما مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. در 24 ساعت گذشته گزارش‌های منتشر شده که ایران در حال برنامه‌ریزی برای حمله به اسرائیل از خاک عراق. 6 سال پیش هم بهنام بنطالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی، در مقاله‌ای در آکسیوس درباره طرحی با عنوان طرح پشتیبانی در صورت حمله به ایران نوشته بود. تهران در این طرح موشک‌های بالستیک کوتاه‌برد فتح 110 و ذوالفقار رو
به شبه نظامیان شیعه در عراق منتقل کرده بود. جمهوری اسلامی در اون موقع امیدوار بود این موشک‌ها به شبه نظامیان عراقی قدرت بازدارندگی و نفوذ منطقه‌ای بده. بهنام بنطالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی، خودش الان از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای بنطالبلو، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز چرا عراق، چه امتیازی حمله از عراق به سمت اسرائیل میتونه برای ایران داشته باشه؟ ممنون از دعوتت فرداد خان. سوال بسیار خوبیه و اگه ما نگاه کنیم به روند عملکرد دولت ترامپ و دولت بایدن به این شبه نظامی‌های ایران در عراق، یه چیز بسیار متفاوتی ما می‌بینیم با سیاست‌های این دو تا رئیس جمهور مختلف در این شبه نظامی‌ها در سوریه و حتی خود نظام یا آنچه که باقی مونده از دولت کودککش بشار اسد. در سوریه هم ایران شلیک آزاد میکنه، هم اسرائیل، هم آمریکا، هم روسیه گهگاهی. ولی در عراق آتش، به اصطلاح فرمان آتش، بسیار چیز پیچیده‌ایه. دیگری میخوره به سیاست‌های داخلی خود خاک عراق و ایران. وقتی اون خبر رویترز آگوست یا سپتامبر 2018 منتشر شده بود و بعداً تایید شد در یک رسانه به نام نیویورک تایمز در دسامبر 2018، به نظر من قصدش این بود از بردن این موشک‌ها در انبارهای غرب عراق بتونه یک توانایی بازدارندگی چیزی داشته باشه، یک عمق استراتژیک داشته باشه 500 کیلومتر چند کیلومتر اونورتر مرز، که در این تقابل بر سر دولت عراق علیه آمریکا داشته باشه. و همونطور که ما دیدیم از می 2019 تا به حال آتش این شبه نظامی‌های عراق از طریق راکت، از طریق پیپاد، از طریق ضد زره بیشتر شده و ادامه هم داره. ولی در رابطه با این معادلات ایران علیه اسرائیل، خب طبیعتا ما دو بار دیدیم که اسرائیل بسیار موفق بوده، یه بار غیر علنی در آوریل و یه بار علنی در ماه اکتبر علیه جمهوری اسلامی، یعنی علیه خود خاک ایران، اقدام نظامی عمل کنه و اون اقدام بسیار موفق باشه و برای مثلا کاهش تنش‌ها. ولی از یه زاویه دیگه آبروداری و گسترش تنش‌ها جای جمهوری اسلامی سعی کنه اون آتش رو از طریق عراق روشن کنه و اسرائیل رو وادار کنه که عکس‌العمل نظامی در خود خاک عراق نشون بده و محدود کنه و بحران رو دوباره در خود خاک ایران نیاره. ولی محدودیت‌هایی هم ایران در عراق داره، اینطور نیست؟ برخلاف خود ایران خب قلمرو کشور ثالث هست. همین الان جنگنده‌ها و هواپیماهای آمریکایی کم و بیش آزادی عمل قابل توجهی بر آسمان عراق دارن. حتی ایران مدعی بوده که در حمله اسرائیل به ایران هم از آسمان عراق استفاده شده و با توجه به اطلاعاتی که اسرائیلی‌ها همین الان به دست آوردن، این تصور رو میشه داشت که حتی دست به اقدام پیشگیرانه بزنن در عراق. امکانش هست، ولی آنچه که در زمین اتفاق میفته با خود هوا بسیار تفاوتی داره. مثلا درست میگی، اگه خود جمهوری اسلامی سعی کنه این موشک‌های نسبتاً جدید رو، مثلا قیام 2، مثلا موشک جهاد، موشک رضوان رو از خود خاک خودش منتقل کنه به خاک خود عراق، مثلا در اون انبارهای غرب کشور، خب طبیعتاً ماهواره‌های آمریکا، ماهواره‌های اسرائیل جنگنده‌هاشون رو میبینن و میتونن یک عملیات پیشگیرانه بگیرن علیه خود این شبه نظامی‌ها یا خود سپاه پاسداران که این صدور رو در آن انجام میدن و در چیز نظامی به این میگن left of launch، یعنی قبل از پرتاب، یک عملیات غافلگیر کننده است. ولی خب هنوز هم یه آزادی عمل سیاسی، اقتصادی، نظامی در خود خاک عراق وجود داره. من متاسفانه جمهوری اسلامی دست بازی داره، هم در سیاست بغداد و هم در گسترش توانایی این شبه نظامی‌هاشون در این کشور. این نکته مهمی است که اشاره کردید. چقدر فکر می‌کنید که در عمل هم بغداد حاضر خواهد بود در یک تنش این چنین خطرناک آزادی عمل بده به تهران؟ این هم سوال خوبیه، چون شاید دست عراق نباشه. عراق هم میره به ایران شاکی آمریکا میشه و هم میره با آمریکا شاکی از عملیات‌های ایران میشه. عراق طبیعتاً میخواد یک دولت مستقلی باشه، ولی توانایی رودری به هر دو تا کشور رو نداره و در حالی که نیاز به آمریکا هم داره، دشمن تاریخیش و همسایه تاریخیش هم خود جمهوری اسلامی ایرانه. یک تصور دیگری هم الان مطرح شده که شاید بر اثر حمله اخیر اسرائیل به بعضی از سامانه‌های جمهوری اسلامی مشکلاتی فنی در داخل ایران وجود داشته باشه که شاید ایران چاره‌ای جز استفاده از یک پلن ب مثل عراق نداشته باشه. چقدر این رو به نظرتون معقول میشه یافت؟
امکانش طبیعتاً هست. ببینید این عکسایی که از ماهواره‌های کامرشیال به دست همه اومده بود طبیعتاً صحت داره و به احتمال زیاد هم صحت داره. خب نشون میده که ایران انبارهای موشکش که حدوداً تا 3000 و اندی میرسه کوتاه برد و میان برد، هم سوخت جامد هم سوخت مایع، اونا سر جاشه. ولی این خطهای تولید، مخصوصاً خطهای تولید موشک‌های سوخت جامد که استفاده بیشتری در این حوزه‌های نظامی میشه، چون میتونن به سرعت فیولش کنن، حمل و نقلش کنن و پرتابش کنن بدون این وارنینگ هایی که وجود داره واسه موشک‌های سوخت مایع. خب نیازی دارن به یه پلن بی که شاید از یک زاویه دیگه‌ای به اسرائیل حمله کنن، شاید هم حوثی‌ها در یمن دوباره یه اقدامی بکنن. واقعا ما نمیدونیم، ولی اگر این حرف خود آقای فدوی و سلامی و امثالهم صحت داشته باشه، جمهوری اسلامی دنبال یک پلن بی هست و هنوزم اون درس عبرتی که اون عملیات نظامی اسرائیل علیه این تأسیسات نظامیشون زده بود درک نشده. آقای طالبلو، میدونم که به موضوع اصلیمون و جنگ نیابتی ایران و اسرائیل در عراق شاید ربط مستقیم نداشته، اما چون توجه‌های جهانی بسیار زیادی الان متوجه حرفای آقای خرازی شده در مورد تغییر احتمالی دکترین هسته ایران، میخوام از این فرصت استفاده کنم از شما هم بپرسم چقدر فکر میکنید که در این نقطه بسیار متشنجی که الان هستیم ممکنه اون تصمیم مهم سیاسی رو جمهوری اسلامی بگیره برای ساخت سلاح هسته‌ای؟ ببین اینم یک به اصطلاح شمشیر داموکلسی که از یک خله بر نیومده تمام این سال، یعنی در 2024 مخصوصا در بکدراپ این جنگ اسرائیل علیه حماس در غزه و منطقه‌ای شدن اون جنگ، دولت مردان جمهوری اسلامی در حال در سابق، نظامی، سیویل، غیر نظامی، اومده بودن سعی کردن دقیقاً روی این موضوع مانور بدن که هم تقویت بازدارندگیشون باشه، هم یه چیزی در این رابطه خودشون با آمریکا گیرشون بیاد. و به تبع دیدیم این حرفا خطرناکتر و خطرناکتر شده، طوری که مثلا در همین ماه اخیر اکتبر بکنم 2 الی 3 بار در روزنامه جوان که میگن وابسته به سازمان سپاه پاسداران انقلاب اسلامی هست، همین حرف شما که الان فرمودید که در پارلمان ایران وجود داره، 30 و اندی نمایندگان گفتن ایران باید دکترین هسته‌ایشو عوض کنه، 2-3 بار در ادیتوریال یا یادداشت‌های اون روزنامه همین حرفو زده بودن و اون روندا ادامه داره و به گسترش هم میفته، چون جمهوری اسلامی دقیقاً دنبال یک بحران سازیه که این بنبستی که سیستم بازدارندگی کلاسیکش افتاده بود یه جوری اونو نجات بده. و واقعا ما در غرب و مخصوصا دولت آمریکا و دولت اسرائیل بایستی دست کنار هم بذاریم، واقعا یک فهم مشترک از چیزایی که ایران در داخل ایران میفته داشته باشیم که بتونیم علیه این وایسن. واقعا خیلی خیلی ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. واکنش‌ها در ایران و آلمان به اعدام جمشید شارمهد، زندانی سیاسی ایرانی آلمانی و بستن کنسولگری‌های ایران در آلمان ادامه داره. سخنگوی وزارت خارجه آلمان گفته دولت این کشور مدت‌هاست به شهروندانش هشدار میده از سفر به ایران خودداری کنند، چرا که در صورت سفر شاید به گروگان گرفته بشن. در همین حال عباس عراقچی وزیر خارجه ایران هم در شبکه اکس نوشته بستن کنسولگری‌های جمهوری اسلامی در آلمان به گفته او تحریمی علیه ایرانیان مقیم اون کشوره. هانا نویمن، نماینده آلمان در اتحادیه اروپا، در گفتگویی که پیشتر با او داشتم اعدام جمشید شارمهد رو روش عجیب جمهوری اسلامی برای قدرت نمایی در وضعیت ضعف و ناتوانی توصیف کرد. او گفته تلاش زیادی از بیرون برای آزاد کردن جمشید شارمهد انجام شد، اما تأثیر اونها بر حکومت ایران محدود بود. باید بگم درک ماهیت و طرز فکر وحشیانه این رژیم واقعا دشواره، اما حدس میزنم که رژیم در حال حاضر از داخل تحت فشار زیادیه، چون حتی 2 سال بعد از انقلاب زن زندگی آزادی شمشیرها رو از رو بستن و اقداماتشون همچنان ادامه داره و همینطور در زمینه روابط خارجی به دلیل حملات اسرائیل به ایران احساس ضعف میکنن. جمهوری اسلامی در تحقق وعده‌هایی که برای حمایت از تمامی همپیمانان خود در منطقه داده بود شکست خورده، بنابراین تحت فشار زیادیه، هم در داخل و هم در خارج ضعیف به نظر میرسه و حدس میزنم اعدام یک شهروند آلمانی آمریکایی که هیچ ارتباطی با این مسائل نداره روش عجیب اونها برای قدرت نمایی در این وضعیته.
کارهای زیادی برای جمشید شاهرمند در پشت صحنه در جریان بود. وزیر امور خارجه آلمان به طور دائم با غزاله و خانواده‌اش در تماس بود. سفیران ما هم سفیر قبلی و هم سفیر جدید به طور مداوم درخواست دسترسی کنسولی به جمشید شاهرمند رو داشتند. رژیم ایران در ادامه رفتارش با تمام دو تابعیتی‌ها ادعا می‌کنه اونها تنها ایرانی‌اند و به همین دلیل اونها حمایت کنسولی داده نمیشه. با این حال سفارت ما مدام در وزارت امور خارجه جلسه داشت، فشارش رو افزایش میداد و پیام میداد که چقدر برای ما مهمه که به جمشید شاهرمند دسترسی داشته باشیم، که او به درمان پزشکی مناسب دسترسی داشته باشه. تیم‌های ویژه‌ای هم مرتب رفت و آمد می‌کردند و تلاش می‌کردند راههایی رو بررسی کنند که مثلا بتونه آزاد بشه یا حتی به آلمان یا ایالات متحده برگرده. آنالنا بربوک شخصا بعد از شنیدن خبر اعدام جمشید شاهرمند با دخترش تماس تلفنی داشت. بنابراین تلاش‌های زیادی صورت گرفت. آیا این تلاش‌ها کافی بود یا نبود؟ فکر می‌کنم باید با دقت این مسئله رو ارزیابی بکنیم. اما همچنین باید ارزیابی منصفانه‌ای داشته باشیم که تأثیر ما بر رژیم ایران از بیرون محدود بوده. در غیر این صورت ما بسیاری از کارهایی که نمی‌خواستیم می‌تونستیم ازشون جلوگیری کنیم. پس در یه ارزیابی واقع گرایانه باید بگم که تلاش زیادی انجام شده. آنا نویمن در ادامه گفت که جمهوری اسلامی از کنسولگری‌هاش به عنوان پایگاه‌هایی برای سرکوب فراملی استفاده کرده و پیام آلمان با بستن این مراکز اینه که دیگه حاضر به تحمل چنین رفتارهایی نیست. خانم نویمن در پاسخ به اینکه چرا سفارت ایران بسته نشده گفت این اقدام بر زندگی ایرانیان ساکن آلمان تأثیر منفی می‌ذاشت. در گذشته فشار زیادی برای بستن کنسولگری‌ها وجود داشت. اولا به این دلیل که داشتن کنسولگری نشان میداد که همچنان روابط خوبی با رژیم داریم که همونطور که گفتم نداشتیم. اما دلیل دیگرش این بود که از کنسولگری‌ها برای سرکوب فرامرزی سوء استفاده شده. برخی از ایرانیان شاغل در کنسولگری‌ها به وضوح به ایرانیان مخالف رژیم ارعاب و آزار رسوندند. بنابراین فکر می‌کنم خوبه که بالاخره این کار رو انجام دادیم. از بیرون ممکنه به نظر برسه که خیلی چیز خاصی نیست، اما برای اینکه به شما ایده‌ای بدم، آخرین باری که کنسولگری ها رو بستیم برای روسیه بعد از حمله به اوکراین بود و این اساساً نشون دهنده سردی روابط با رژیم ایرانه. حالا بسیاری از مردم میپرسن چرا سفارت رو نبستیم. این ممکنه انزجار ما از این رژیم رو نشون بده، اما از طرف دیگه ما همچنین باید به بسیاری از ایرانیان ساکن در آلمان فکر کنیم که اکثر اونها در واقع مخالف رژیم هستند، اما همچنان نیاز به تمدید پاسپورت دارند. شاید بعضی از اونها بخوان ازدواج کنند و نیاز به دریافت مدارک دارند. به خاطر همین ما به این سفارت نیاز داریم. بنابراین فکر می‌کنم این گام عمدی بود که به وضوح نشون میده و در زبان دیپلماتیک این تقریباً قوی‌ترین راه نشون دادن اینه که ما به چنین رژیمی احترام نمیگذاریم و روابط ما بسیار سرده. در ضمن نمی‌خوایم زندگی بسیاری از ایرانیان ساکن در آلمان که خودشون با این رژیم مبارزه می‌کنن تقریباً غیر ممکن بشه. آنا نویمن بود، نماینده آلمان در اتحادیه اروپا. سیامک آرام مدیر مجموعه همبستگی ملی برای ایران که امشب تظاهراتی در روبروی سفارت آلمان در واشنگتن دی سی ترتیب دادن، میگه جمهوری اسلامی با اعدام یک شهروند دو تابعیتی به دنبال پوشاندن ضعف‌ها و ضرباتی که از سوی اسرائیل خورده. با تسلیت مجدد به خانواده شاهرمند، به ویژه غزاله جان و شایان جان که تلاش‌های زیادی کردن برای اینکه صدای پدرشون باشن، برای اینکه این اتفاق نیفته. در همین واشنگتن دی سی در کنار بقیه خانواده‌های گروگان‌ها در داخل خاک ایران توسط جمهوری اسلامی تحسنی رو داشتیم به مدت 2 هفته در مقابل ساختمان وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی که خانواده شاهرمند هم اونجا حضور فعالی رو داشتن. برای همین که این اتفاق نیفته، اون اعتراض، اون تحسن برای این بودش که در واقع جلوگیری بشه از این اتفاقات تلخی که شاهدش هستیم. اما امشب هم در مقابل سفارت آلمان در واشنگتن دی سی برنامه‌ای رو داریم، از جمله از گروگان‌های سابق نیزار زاکا هم در این جمع حضور خواهد داشت. جامعه ایرانی آمریکایی همچنان پیگیر مسائل ایران هست، به خصوص این موضوع تلخ که
این اعدام در واقع انجام شده. من یه نکته پایانی هم اشاره بکنم. جمهوری اسلامی، دیکتاتوری جمهوری اسلامی، شکلی که داره در واقع فانکشن میکنه، شکلی که خودش رو به پایان نزدیکتر میکنه، مخالفت ها رو تشدید میکنه. جمهوری اسلامی به خاک اسرائیل هم حمله کرد، اما با اینکه نتانیاهو، دولت نتانیاهو هم مخالفین جدی رو در اسرائیل داره، اما اعدامی اونجا شکل نگرفت از مخالفین. همینجا در آمریکا الان شدیدترین مبارزات انتخاباتی و سیاسی بین دو جناح اصلی در آمریکا، جمهوری خواهان و دموکرات ها وجود داره، اما اتفاقی بر علیه مخالفین دولت فعلی یا دولت احتمالی آینده نمیفته. اعدامی صورت نمیگیره، زندانی سیاسی به خاطر در واقع آرام کردن یا ساکت کردن طرف مقابل روی نداده. این روش جمهوری اسلامیه. جمهوری اسلامی محاسباتی رو کرده برای این اعدامی رو بکنه که یعنی یک فرد گمنام رو به فرض اعدام نکردن، یک اعدامی رو کردن چند تا بیتی آمریکایی آلمانی که بتونه صدا بکنه، بتونه توجهات رو از مسئله ضرباتی که جمهوری اسلامی از حمله اسرائیل خورده رو بتونه تحت شعاع قرار بده و اینکه به مخالفان یک در واقع ضربه شستی نشون بده که یعنی حواستون باشه همچنان جمهوری اسلامی اینجا حاکمه. اما یه محاسباتی رو نکرده، محاسبه نکرده که این اقدامات رو در دولتی داره انجام میده، دولت پزشکیان که دولت نمایشی رو بر سر کار آورده که نشون بده در دنیا داره اصلاحات و تغییر و اینا انجام میده. اینو توجه نکرده و به نکته مهمتری که توجه نکرده، جمهوری اسلامی توجه نکرده که ممکنه در کوتاه مدت بتونه یک اقداماتی رو جلو ببره، اما در بلند مدت، در میان مدت آثار این اقدامات در جامعه ایرانی باقی خواهد موند و جامعه ایرانی در موقعیت‌های مختلف ایرانی‌ها به اینها پاسخ‌های مرتبطی رو خواهند داد. این تشدید نارضایتی و مخالفت با جمهوری اسلامی نتیجه مستقیم اقدامات جمهوری اسلامی است. سیامک آرام بود. غزاله شارمت، فرزند جمشید شارمت، هم از لس آنجلس به ما پیوسته. خانم شارمت، خیلی ممنونم که در این شرایط سخت دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز یک تصویری به ما بدید از اینکه چطور خبردار شدید از اتفاقی که برای پدرتون افتاد و واکنش اولیتون چه بود؟ ما مثل همیشه خبرها از آلمان اومد. دوست عزیز من مریم کلارن که مادرش رو ناهید تقوی هنوز گروگان گرفتن در جمهوری اسلامی به من زنگ زد. همون که من تلفنم رو برداشتم دیدم همینجوری بچه‌ها دارن تسلیت میفرستن و فهمیدم که چه اتفاقی افتاده. به نظر میرسه که یک ابهاماتی در اول وجود داشت در مورد اینکه چطور پدرتون کشته شده. آیا در نتیجه اعدام بود یا اتفاق دیگری افتاد؟ چون خود بیانیه هم که صادر کردن یک ابهاماتی داشت، به جای اینکه از اعدام استفاده بکنن گفته بودن که به سزای اعمالش رسید. الان که یکم زمان گذشته، آیا اطلاعات دقیق‌تری دارید؟ کسی تونسته جسد رو ببینه؟ آیا اقداماتی داره صورت میگیره برای استرداد پیکر او به ایالات متحده؟ هم دولت آمریکا هم دولت آلمان که با من تماس گرفتن بهشون گفتیم این اولین چیزیه که شما باید بکنیم. ما هیچ حرف تروریستی رو قبول نمی کنیم که بهمون بگه پدرت نیست مرده به سزا، یعنی این چیزا رو قبول نمی کنیم. خیلی سوال هستش برامون که چرا نمیگن اعدام هستش. شاید امکانش هستش که پدر من بعد از 1500 روز شکنجه تو انفرادی بر اساس اون کشته شده، مرده، یا نمیدونیم چه اتفاقی براش افتاده. باید الان کسی بره اونجا پدر منو بیارن اینجا ببینیم چه اتفاقی براش بیفته و قبل از اینکه اینا رو نداشته باشیم ما حرف کسی رو نمیتونیم قبول بکنیم. ما مدرک میخوایم، پدر منو باید برگردونن، گروگان‌های دیگر رو باید برگردونن، بعد میتونیم تازه ببینیم که چی شده، چی اتفاق افتاده. هیچ سیگنالی، نشانه‌ای دادن که قصد پس دادن پیکر پدرتون رو داشته باشن؟ چه میگن؟ همون وکیلی که در ایران هست، میدونم که شما استخدامش نکرده، اونها چه میگن؟ ما وکیلی در ایران نداریم. یک نفر رو که از مال خود جمهوری اسلامی هستش گذاشته بودن توی پرونده پدرم که با جمهوری اسلامی همکاری بکنه و حکم اعدام رو برای پدر من بگیره. وکیلای ما مثل محمد حسین
آقاسی اجازه نداشتش نه پدرم ببینه، نه پرونده رو ببینه، نه پاشو بذاره تو دادگاه، نه وکیل پدر من نداشتش، هیچ اطلاعی ندارن. هیچ کسی پدر منو 4 سال ندیده و این دولت‌های آلمان و آمریکایی که الان دارن میگن ما همه کار کردیم، به غیر از دروغ هیچ چیز دیگه ای نکردن. حتی الان نمیتونن جنازه پدرمو پیدا بکنن بعد از 4 سال. یعنی نه تنها توی این 4 سال کاری نکردن که الان میگن ما کنسولگری ها رو بستیم. کنسولگری ها رو چرا 4 سال پیش وقتی شهروند تو رو بودن، جلو چشمتون رو بودن، بردن عمان و بردن ایران، چرا اون موقع نبستین؟ چرا اون موقع واکنش نشون ندادین؟ وقتی دندونای پدرمو شکوندن چرا واکنش نشون ندادین؟ وقتی آوردنش تو این دادگاه نمایشی پاس آلمانی شو دادن تو دادگاه، گفتن ما اسدالله اسدی رو جاش میخوایم، چرا اون موقع واکنش نشون ندادین؟ وقتی حکم اعدام رو دادن آمریکا هنوزم واکنش نشون نداد. آلمان 2 نفر از تو کنسولگری بیرون کردش و گفتش واکنش بزرگی خواهد نشون داد، نشون نداد. گذاشتن بکشنش، بیکار نشسته بود اونجا، فقط به جز حرف هیچ کاری نکردن. هنوزم هیچ کاری نمیکنن. هنوزم بعد از 4 سال این اتفاقی که الان برای پدر من افتاده نفهمیدن که این یک دولت نیستش. جمهوری اسلامی یک دولت نیستش که باش دارن چیز میکنن که تقاضای کنسولی بگیرن که برن پدر منو ببینن یا این چیزایی که گفتن. این یک نیروی اشغالگر هستش و اونو از بین باید برد و مردم ایران از بین میبرمش. ولی درخواستی که ما از این دولت ها داریم که طرف جمهوری اسلامی رو نگیرن، بهانه برامون نیارن که مردم ایران الان یا مردم ایران در آلمان میخوان ازدواج بکنن. به خاطر این نمیتونیم اصلا باور نمیکنم این حرفایی که دارن میزنن. یعنی واقعا آدم باور نمیکنه چی دارن الان میگن. خانم شارمت، بعد از خبر کشته شدن پدرتون آیا با آنالیلا بربوک وزیر خارجه آلمان صحبت کردید؟ اینها رو به او گفتید؟ بله، این اولین چیزی بودش بهشون گفتم و گفتم که قبل از اینکه واکنشی بخواید نشون بدید، قبل از اینکه بخواید به من تسلیت بدید، من تسلیت لازم ندارم. من یک دولتی لازم دارم که از حق حقوق من دفاع بکنه، نذاره جمهوری اسلامی بیاد ما رو تک تکمون یا ترورمون بکنه یا ببرتمون یا هر کاری دیگه بهمون بکنه. اینا رو باید جلوشون رو بگیریم. کو پدر من کو؟ به ما نشون بدین کو. شما از کجا میدونین چه بلایی سرش اومده؟ به جز حرف شما چه بود جواب خانم بربوک، به خصوص وقتی بهشون گفتید که چرا مثلا این کنسولگری ها رو 4 سال پیش نبستید؟ ببینید، بهانه میارن، میگن که ما نمیدونیم که وقتی فشار میاریم روی آدمای دیگه‌ای که اونجا هستن فشاری نیاد. چرت و پرت میگن، دروغ، حرفی ندارن که بزنن. ما 45 سال پیش باید این کارها رو میکردیم، نه وقتی پدر منو گرفتن. ولی حالا که پدر منو گرفتن واکنش نشون ندادین، میگن به خاطر مثلا گروگانهای دیگه هستش. گروگانهای دیگه مگه در آوردین؟ مگه ناهید تقوی رو در آوردین که شما دارین میگین به خاطر اونا هستش؟ نه، اینا بهونه هستش. اگه شما میخواستین فشار بیارین، اول همه رابطه بیزنسیتون رو تموم میکردین. همون کاری که با کره شمالی کردیم، همون کاری که با روسیه دارین میکنین، با جمهوری اسلامی باید میکردین. نکردین، نخواستین، میخواین ادامه بدین و بهانه بیارین و اینا میدونن. اینا جوابی برای من ندارن. خانم شارمت، 4 سال پیش با شما و برادرتون صحبت کردم موقعی که خبر رو بودن پدرتون از عمان است، مرز از دبی رفتنش به عمان و بعد از اونجا رو بودنش مطرح شد. اون موقع خودتون و برادرتون در شوک کامل بودید. امروز شما خودتون کلی فعالیت سیاسی دارید میکنید برای آزادی پدرتون، برای جنبش‌های مختلف در داخل ایران. چه تأثیری گذاشته این 4 سال بر روی خود شخص شما و الان با کشته شدن پدرتون یا اعدامشون طوری که اونها مدعی هستند، از اینجا به بعد برای خودتون چه نقشی می‌بینید؟ من میدونستم روزی که پدرمو رو بودن، دزدیدن، تحمل نکردن نفسش و جنبشش و عقیدش و حرفش و نمیتونستن، انقدر ازش میترسن، هنوزم ازش میترسن، از مردش هم میترسن که هنوز دارن دروغ دربارش پخش میکنن. من میدونستم که روزی میرسه که من درفشش رو به سینه میزنم و راه پدرم رو ادامه میدم. پدر من راه فرود فولادبند، راه بچهای ایران، راه مبارزین رو ادامه داد. ما هم همه
این راه رو ادامه میدیم. من فهمیدم تو این 4 سال که هر کسی تو این راه رفته، چه آدمایی هستن، چه هیروهایی هستن برای ما و تمام اونا رو دور خودم جمع کردم. من توی این هفته هزاران پیغام گرفتم. من دیدم از سراسر دنیا تمام دیاسپورا جمع شدن، همه پشت پدرم هستن، همه پشت من هستن. من فهمیدم که جمهوری اسلامی از هیچ چیزی بیشتر نمیترسه تا اینکه ما همه جمع بشیم و راه من، راه مردم ایران هستش، راه پدرم هستش. اول همه دیاسپورا رو جمع بکنیم، دوم همه این پایان جمهوری اسلامی هستش. این آتیش رو که روی ما انداختن، کشتن پدر من، کشتن بچهای ایران، کشتن هر کسی رو، راه ما رو قطع نمیکنه. جای پدر من الان هزاران جمشید شارمهد اومده، هزاران آدم هستش که به من قول دادن، قسم خوردن به خون پدرم، به خون بچهای ایران که این راه ادامه بدیم، با همدیگه ادامه میدیم و من سکوت نمی کنم. من نه تنها جمهوری اسلامی رو محکوم میکنم و از اونا جواب میخوام و روزی میرسه که اونا رو در دادگاه میبینم، دولت آلمان، دولت آمریکا هم همینطور توی این قتل پدرم همکار بودن و اونا رو در دادگاه میبینیم. ممنونم از شما. غزاله شارمهد، فرزند جمشید شارمهد از لس آنجلس کالیفرنیا. گزارشگر ویژه حقوق بشر سازمان ملل در امور ایران از مقامات جمهوری اسلامی خواسته امکان سفر به ایران و دسترسی بدون محدودیت او برای بررسی دقیق مسائل حقوق بشری رو فراهم کنند. مایستاتو در اولین گزارشش به تداوم نقض حقوق بشر در ایران از جمله شکنجه، بازداشت‌های خودسرانه، سرکوب اقلیت‌ها و مجازات اعدام اشاره کرده. او در عین حال با اشاره به افزایش اعدام‌ها در ایران گفته بر اساس میثاق‌های بین‌المللی اتهامات کلی مثل افساد فی‌الارض و محاربه نباید برای اعدام به کار بره. حسن نایب هاشم، پزشک و فعال حقوق بشر از وین با ماست. آقای نایب هاشم، در حالی این درخواست‌ها را از ایران مطرح می‌کنند که تقریبا می‌دونیم جواب ایران مثل همیشه نخواهد بود و ایران همچنان به اعدام‌های این چنینی مثل همین پرونده آقای جمشید شارمهد ادامه میده. با سلام و درود به شما و بینندگان محترم برنامه. متاسفانه دقیقا همینطور هست، یعنی اینکه در تمام دوران اخیر که از سال 2011 میلادی به بعد که آقای احمد شهید بودند، بعد خانم آسمه جهانگیر و بعد آقای جاوید رحمان، به هیچ وجه با اینکه مدام اینها خواستار حضور در کشور بودند، به هیچ کدام از این خواسته ها پاسخ مثبت نداده جمهوری اسلامی تا کنون و در مورد خانم ساتو به نظر میرسه که چنین رویه‌ای رو پیش بگیره. البته در صحبتی که امروز داشتن، خب مقدار زیادی در واقع ما با محافظه کاری، ملاحظه کاری برخورد کرد نماینده جمهوری اسلامی در کمیته سوم مجمع عمومی متفاوت بود. حتی موضع گیریش با موضع نماینده سوریه که خب خیلی تندتر از نماینده جمهوری اسلامی برخورد کرد، ولی که رویه همونه که هست و فکر میکنن که میتونن این رویه رو ادامه بدن. همونجور که فرمودید، خب مسئله ادامه داره. در مورد جمشید شارمهد بسیاری از نمایندگان کشورهای دیگر صحبت کردند و خب متاسفانه خود خانم ساتو فرصت این رو نداشت که مبسوط راجع به مسائل صحبت بکنه، صرفا خلاصه از گزارش کتبیش رو عملا ارائه داد. ما با چنین شرایط مواجه هستیم و به نظر میرسه که این روش رو میخواد جمهوری اسلامی ادامه بده. فرصت کوتاهی داریم. در شرایط عادی هم رسیدگی به موضوعات حقوق بشری در ایران چالش‌های بسیار زیادی داره. جمهوری اسلامی هم که هیچ نوع تقریبا همکاری نمی‌کنه. الان که وضعیت کم شبه جنگی هم شده، فکر کنید چقدر کار نهادهای حقوق بشری دشوارتره؟ خب قطعا کار نهادهای حقوق بشری دشوارتر میشه. توجه عمومی به جایی که به مسائل حقوق بشری جلب بشه، به مسئله حق زندگی یکی از مهمترین حقوق بشری هست که در جنگ و مورد حمله قرار میگیره. بنابراین خب این توجه به این شکل مطرح میشه، ولی بسیاری از مسائل دیگر مثل موضوع در واقع برخورد با حق زندگی در ارتباط با اعدام، حق در واقع برخورداری از یک تمامیت بدنی و اینکه منع شکنجه بشه و بسیاری از مسائل دیگه یک مقدار در حاشیه قرار میگیره، همونجوری که شما فرمودید. و خب ما میبینیم که حتی توجه بسیاری از رسانه ها این روزها در این زاویه است، اون خبرها داغ‌تر هستند و این خبرها یک مقدار در حاشیه متاسفانه قرار میگیرن. خیلی خیلی ممنونم از شما. حسن نایب هاشم، پزشک و فعال حقوق بشر از وین اتریش با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید. هفته آینده هفته حساسی است، میدونید انتخابات ریاست جمهوری آمریکا در جریان هست. پوشش ویژه ما رو روز چهارشنبه از ساعت 2 بامداد به وقت تهران در ایران اینترنشنال تا نتیجه نهایی انتخابات ریاست جمهوری آمریکا از دست ندید. به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه امشب. تا دوشنبه و برنامه بعدی، بدرود.